به نام خدا. سلام، سید مصطفی زارعی هستم، مبتکر سبک نوین درمان اختلال دو قطبی با متد خودآگاهی معنوی. تو این فایل میخوام در خصوص علائم اختلال دو قطبی براتون صحبت بکنم. ببینید، اختلال دو قطبی حتما باید این نکته رو دقت داشته باشید. حتما باید قبل از دوره مانیک یک دوره افسردگی پشت سر گذاشته شده باشه. یعنی امکان نداره فردی به اختلال دو قطبی، یعنی به وضعیت مانیک، شیدایی، سرخوشی یا همون شرایطی که تازه شما متوجه شدید که یک اتفاق داره میفته، به این وضعیت مبتلا بشه در حالی که قبلش یک دوره افسردگی رو حداقل پشت سر نذاشته باشه. این اتفاق معمولا نمیفته. پس فقط فردی میتونه مبتلا به اختلال دو قطبی باشه که قبلا قطب افسردگی رو تا انتها رفته باشه. البته معمولا تو دوره افسردگی کسی تشخیص نمیده، به خاطر اینکه افسردگی در انواع مختلفش در جامعه بسیار شایعه. تقریبا تعداد بسیار زیادی از انسان‌های جامعه دچار افسردگی هستن، البته با انواع مختلفش. بنابراین در دوره افسردگی معمولا اتفاقی نمیفته، یعنی خانواده متوجه نمیشن که مسئله خاصی اتفاق افتاده. نهایتا میگن خب بچه‌مون افسرده است دیگه، گوشه‌گیر، منزویه و غیره، و یا ممکن اصلا به این موضوع توجهی نکنن، بگن خب حالا خوب میشه، کم کم خوب میشه. زمانی متوجه میشن که قطب افسردگی به پایان میرسه، میاد قطب مانیک اتفاق میفته، یعنی شیدایی و سرخوشی اتفاق میفته. پس اگر شیدایی و سرخوشی داره اتفاق میفته، حتما قبلش یک دوره افسردگی پشت سر گذاشته شده و بعد داره دوره مانیک بروز و ظهور پیدا میکنه. این علائمی رو که دارم میگم رو چک بکنید. معمولا این علائم نشان دهنده اختلال دو قطبی در فرد یا در اون کسی هست که شما میخواد در موردش تست بگیرید. تست های مختلفی وجود داره. بعضی تست ها و بعضی از سایت ها تست های آنلاین گذاشتن، شما میتونید مراجعه کنید و تست آنلاین بگیرید، ولی بهتر اینه که با یک مشاور خوب، با یک فردی که تو این حوزه تخصص ویژه داره تماس بگیرید، مشورت کنید، حضوری مراجعه کنید و مستقیما مشورت تخصصی بگیرید و مشاوره تخصصی بگیرید. در این حال من بخشی از علائم اختلال دو قطبی و نشانه‌های اختلال دو قطبی رو براتون میگم، میتونید از اینها استفاده بکنید. اولین نشانه اختلال دو قطبی صحبت کردن بسیار سریع و پراکنده و نامنسجم هست. فردی که دچار وضعیت مانیک میشه بسیار بسیار سریع تون صحبت میکنه، انسجامی بین حرف ها نیست، خیلی پر انرژی و پر تحرکه و بسیار نسبت به صحبت هایی که میکنه حساس هست. اگر کسی خلافش رو بگه فوق العاده عصبانی و ناراحت میشه، خلاف نظرش رو بگه و یا رد کنه صحبتش رو و یا قطع کنه و یا اجازه صحبت کردن نده، بسیار برآشفته میشه. پس اولین نشانه خیلی خیلی مستمر با سرعت زیاد صحبت کردن و بیش از حد معمول صحبت کردن هست. این یکی از نشانه هاست. نشانه دوم این هست که گاهی این فرد فوق العاده فعال، پر نشاط، پر انرژی، فعال و نیرومند، و بعضی وقتها کلاً بی انرژی، یعنی خالی هیچ حوصله هیچ کاری رو نداره، خیلی پر انرژی یا خیلی بی انگیزه. بعضی وقتها احساس میکنه که سرعت کارش خیلی خیلی بالاست، خیلی سریع داره کارها رو انجام میده، خیلی سریع داره میره، خیلی تندروی داره میکنه و خودش هم از این تندروی و این سرعت عمل و این بیقراری در واقع معذب و اذیت هست. گاهی وقتا خیلی خیلی خوشحاله و گاهی وقتا خیلی خیلی ناراحت و بعضی وقتا هم بسیار خوشحاله و هم بسیار ناراحت، یعنی به هم ریخته است. بهش میگیم وضعیت میکس، وضعیت مختلط، که طرف همزمان بعضی از دو قطبی ها این رو دارن، همزمان هم بسیار ناراحته، هم بسیار افسرده و در واقع ناراحته و هم بسیار خوشحاله. گاهی وقتا در اوج سرخوشی میشینه بی دلیل گریه میکنه و هم سرخوش و پر انرژیه و هم افسرده و ناراحت. ولی در مجموع اگر همزمان هم خوشحالی و هم ناراحتی رو تجربه کنه یا گاهی بسیار بسیار خوشحال، گاهی بسیار بسیار ناراحت باشه، این نشانه، یکی از نشانه‌های اختلال دو قطبی هست.
بعضی از اوقات بسیار بسیار بیش از حد تمایل به رابطه جنسی و تشدید شدن غریزه جنسی از نشانه‌های اختلال دو قطبی هست. داشتیم مواردی که فرد وقتی در وضعیت مانیک قرار میگیره فوق‌العاده به لحاظ غریزه جنسی قوی میشه و تمایلات جنسی بسیار بسیار شدید و غیر متعارف پیدا میکنه و باز تو وضعیت افسردگی که قرار میگیره کلاً به بیمیلی جنسی و یا ضعف جنسی مبتلا میشه. این هم یکی از نشانه‌های اختلال دو قطبی هست که در وضعیت مانیک بیش از حد متعارف تمایل جنسی و در وضعیت افسردگی بسیار بیمیلی جنسی پیدا میکنه. محدوده اعتماد به نفس در افرادی که اختلال دو قطبی دارن یک نرم ثابتی نداره. گاهی اعتماد به نفسشون رو کامل از دست میدن، احساس میکنن از انجام کوچکترین کارها هم ناتوان هستن و گاهی احساس اعتماد به نفس بسیار بالایی دارن در حدی که فکر میکنن الان جهان رو میتونن تغییر بدن و موظفن که تمام دنیا رو عوض بکنن. یعنی اعتماد به نفسشون یک حد متعارف و معقولی نداره. گاهی بسیار بی اعتماد به نفس، عزت نفس بسیار پایین و گاهی عزت نفس و اعتماد به نفس بسیار بالا که تعبیر به اعتماد به نفس کاذب میشه. اینم بیانگر وضعیت مانیک و دیپرسیو هست. در وضعیت دیپرسیو و افسردگی بسیار اعتماد به نفس پایین، در وضعیت مانیک بسیار اعتماد به نفس بالا. کیفیت و کمیت کارشون بسیار نوسان زیادی داره. یعنی گاهی کمیت و کیفیت کارشون بسیار بالاست، خیلی خیلی کار رو خوب انجام میدن، به بهترین وجه انجام میدن، هم به لحاظ کمی هم به لحاظ کیفی. گاهی باز از این ور، یعنی کار خیلی بی کیفیت، کار رو بسیار ضعیف و نمیتونن انجام بدن، هم به لحاظ کمی هم به لحاظ کیفی. یعنی کارهاشون رو و امور روزمرهشون رو و حتی امور کاری و شغلیشون رو گاهی خیلی با کیفیت و خوب و پرکمیت و پرکیفیت میتونن انجام بدن، همون کار رو گاهی اصلا نمیتونن انجام بدن. این هم یکی از نشانه‌های اختلال دو قطبی هست. بعضی وقتها بدون هیچ دلیلی عصبانی و خشمگین شدن. یعنی طرف هیچ دلیلی وجود نداره، یک دفعه به هم میریزه، عصبانی، خشمگین میشه و عصبی میشه و رفتارهای خشونت‌آمیز از خودش نشون میده. اینها هر کدام یک نشون است، نه اینکه فقط یکی از اینا باشه اختلال دو قطبی ها. مجموع اینها میانگین اگر فردی بیشتر این علائم رو داشته باشه، این احتمال اختلال دو قطبی درش بسیار زیاده. بعضی وقتا ذهنش خیلی کنده، یعنی از فهم مسائل خیلی جزئی و ساده عاجزه. بعضی وقتا بسیار خلاق و مبتکر میشه. یک وضعیت ثابتی نداره. گاهی خیلی کند ذهن، گاهی خیلی خلاق و باهوش. اینها این نشانه از نشانه اختلال دو قطبی است. بعضی وقتا دوست داره در جمع باشه، با همه باشه، بگه، بخنده، شوخی کنه و غیره، و بعضی وقتا به شدت منزوی و گوشگی رو دوست داره که رهاش کنن و هیچ کس دور و برش نباشه، خودش باشه و افکارش. این باز نشانگر دوتا طیف مانیک و دیپرسیو هست. بعضی وقتا بسیار خوشبینه، خیلی خیلی خوشبین به همه چیز، خیلی خوشبین، و بعضی وقتا خیلی خیلی فوق‌العاده بدبین. به این دو قطبی که داریم میگیم همیناست. خیلی بدبین، به همه چیز بدبینه، حتی به پدرش، حتی به مادرش. داشتیم طرف خودش میگه که آقا من بعضی وقتا واقعا خودم بعد خجالت میکشم که چرا اینقدر من به پدرم مشکوکم، به مادرم که این همه من محبت کرده بدبینم و مشکوک هستم. بعضی وقتا بسیار بسیار بدبین در طیف بدبینی، بعضی وقتا باز خوشبین، به همه چیز خوشبین، بیش از حد خوشبین. بعضی وقتا میشینه زار زار گریه میکنه و بعضی وقتا بیش از حد افسرده است و گریه میکنه و بعضی وقتا هم بسیار شاد خوشحال، میگه و میخنده، شوخی میکنه و میخنده. این دوتا سر طیف و دوتا در واقع انتهای قطب و طیف خیلی با هم دیگه متناقض هست. گاهی گریه، نشستن و ساعتها و مدتها گریه کردن، بعضی وقتا هم باز فوق العاده خوشحال بودن، شاد بودن، گفتن، خندیدن و اینها از علائم اختلال دو قطبی هست. همه این علائم رو بخواید خلاصه در نظر بگیرید، اینه نشانه هایی که بروز میده و ظهور میکنه که معلوم میشه فرد در یک وضعیت
اختلالگونه به سر میبره، یک ثبات نداره توی وضعیت فکری و شخصیتیش، گاهی بسیار پر انرژی هست، گاهی بسیار تهی از انرژی و ضعیف هست. اینها علائم اختلال دو قطبی میتونه باشه و البته معمولاً برای تشخیص اختلال دو قطبی افراد با اولین مراجعه‌ای که میکنن خصوصاً دو قطبی نوع یک رو به راحتی میشه تشخیص داد. ادعاهای بسیار به قول معروف گزافی که میشه، مثل یک شخصیت مذهبیه مثل امام زمان و نمیدونم منجی جهان و کمک کردن به همه جهان و رسالت جهانی و اینها، معمولاً علامت اختلال دو قطبی هست و به سرعت تشخیص داده میشه. دو قطبی نوع دو گاهی خیلی به سختی تشخیص داده میشه. دو قطبی نوع یک هم که گفتم گاهی وقتا با اسکیزوفرنی و شیزوفرنی دچار همپوشانی هایی هست که گاهی در تشخیص دچار مشکل میکنه فرد درمانگر رو، ولی در مجموع این علائم میتونه نشان دهنده اختلال دو قطبی باشه و در واقع حتما باید جدی گرفته بشه و به فرد متخصص و کسی که تو این حوزه حساب نظر هست و میتونه کمک بکنه حتما باید مراجعه بکنید و از یک روش درمانی خوب پیروی بکنید تا انشالله این موضوع مدیریت بشه و یا به طور کامل حل بشه. براتون آرزوی موفقیت میکنم. خدا نگهدار.